بچه ها معمولین هستم. خوش اومدید به یک ویدیو. ما اومدیم بازی آسفالت 9 تست کنیم. قدیم من یه بار تست کردم، کیفیتش نسبت به گوشی خیلی خوب بودش. 9 یا 6 درست. بچه ها برام پیام بده سلام ساعت 2 نمیدونم چی اینترنت اونم بچه ها تمام شد. نگو الان باید داستان داریم فکر کنم بچه ها. بچه اگزوز شبیه خودتون دیگه متوجه شدید بگم چیتون میگه شبیه قیافه زردانه. بچه ها زردانه من امروز صبح اومده دوباره اینجا. مجسمه داوود بچه ببخشید پسر داریم چیه؟ چه بود دیگه ما میگه صد اینو باید بزنیم پسر داریم. بچه ببخشید داره ویدیو الکس شد میبینه اگه صدا میاد. الان بچه بخاطر البته دست شدن میگوزه کیفیت تو بچه مدیر چی بچه تبریک میگم بچه هر کی پرسپولیسیه بهش تبریک میگم. بچه ببخشید هر کی پرسپولیسیه بهش تبریک میگم. اوکی یا من با چی اومدیم برش خودش داره گاز میده. بچه این یه حالت داره مثلا دستتون بنده خودش گازو میده بعد چپ و راست هم خودش میشه. ببینید اینو میروشه بچه یه حالت هم داره بایدون میتونید بچه این چی میگه حالایی که اینجوری هم اینجوری گاز میده گاز بده این رو بکشون بر دیگه بچه بازش خرابه نمیشه. بچه پرتمون کرد بزنه بازه بچه داریم 280 رسید. بچه تقریبا 300 تا رفتیم و خط پایان رسیدیم. ببخشید من یه لحظه دستشویی کنم. ویدیو الکس شده بچه باید ببینید چی این داره.
رو هدیه میده. کیفیت رو بنام یه ستاره است بچه ها. اینو اینجا بزن. زدم دیگه الان. اینو بزن. اینو بزن. نمیدونم اصلا چی میگه. فقط اینو میزنیم. بچه اینجا اوناییه که میشه رفت بشین اضافه کرد. چقدر باحال. چی میگه؟ میریم کنار. میزنیم و میاد اینجا باید اینو انتخاب میکنیم. میام اینجا و اینو برداریم. بچه اینو زدم رو کیفیت قاطیش کم دیگه رفتیم. بچه خیلی پیشنهاد میکنم نقشه بچه نقشه اینو نقشه ایرانی که توش متوجه شدید چند نفر مسابقه گذاشتن اینا. ماشاءالله همه‌شون هم سوپرا به دستن. اون یارو بچه بنفشه رو میبینید چه بنفشی هم پوشیده. 3 2 4 2 لیتر یک نفر یک رو رد کردیم بچه پشمون. بپیچیم برو داداش نکشیم اونجمون به اون افتادنه. رفتیم تو ساختمون بچه نه این ساخت برگاشیم حالت اولمون یارو چون ولکنمون نیست. آدمون بچه نمیکشه بیرون. چرا نفر اول خودمم. این چه حرکتی بود؟ مرسی ویدیو رو ما نمیبینیم. دارم میگم بچه کیفیتش برای یه گوشی عالیه. بچه ها میگم بیرمش یکم شبیه چیزی چی میگم؟ حالا مشکلی نیست ولی خیلی شبیه چیزه. کارت میخواد. کارت چی میخواد؟ اینو بزنیم. اینو بزن. اینو اینجا. اینو بزنیم. اینو بزنیم. اینو بزنیم. این نه این اونو قبول کرد. اینجا اینو بزنیم. با همین نمیاره بچه من یکی برکاری کردم. 60 دقیقه بچه داره چی رو نشون میده. بچه خیلی موزیک کیفیت عالیه. یه از بچه صدا رو ببینید. صدا سازیش بچه به شدت بازه میزنم میگم بچه بیشتر از 5 بار اینو بزنید ریزید. صدا رو بچه من میارم با آتیش بیشه. نفر اول با یه سوپر خودم دیدیم بچه ویشه رفتیم این ور رفت بود بشین نمشه خلالت باشه دکو جهنم. چقدر بچه نیترو داشت میشن نفر چانی رو شدیم اول یس باید بچه هم مسیر دار و کوه و اینا بریم. دار و درخت و اینا باید بریم مسیرش. بچه نمیدونم داره چی رو میگه. ما الان اینو میزنیم بعد میریم رو این 2 تا کارت 5 تا داریم اینو میزنیم. بعد بچه من اینو میزنم میاره ما اینجا. میگه بچه شما هیچ ستاره نهاری بابت اینکه این ماشین رو بهت بدیم.
باید اینو حتما باید با این ماشین برم. نمیتونم. بچه با اونجا که برم داستان دارم این چرا تا کار دارم دیگه. مردک بزن ماشین برم. چی رو الان من باید بزنم بچه ها؟ این درست نشد. اینو میزنیم این درست برد بزنیم. چیه؟ آه این بچه دو سه نفر هم داره. خب اینو رو برمیداریم. اینو بزنیم. بچه اگه بشه من یه ویدیو میکنم بذارم با پسر داریم دیگه. پسر داریم نمیدونم دیگه ویدیو نمیذاره. خیلی عجیب شده. حالا اینو برداریم بزنیم. باز هم شیریم تو این باز ما هنوز. بچه ما میریم روی این دومیه اینو میریم. بچه من نمیتونم با این BMW برم. بچه من BMW نمیتونم بردم. این برسه چه ببین. بچه BMW بعدی BMW. بچه من یه بار اینو گرفته بودم. خیلی ماشین خفنیه. اینو نگرفتم تا حالا. اینو بچه این بچه یکم براتون آشنا نیست. بچه اون که دیگه چیش نیست روشه. پیکان چیه؟ عجب بالا باید بچه این گوگولیه مینیه ماشین. چه ماشین لامبورگینی قدیمیه بچه اگه دیده باشید. چه ماشین ها بچه ها. بچه این ماشین اینجا چی میگن؟ این ماشین ها بچه جا قشنگه. شیشه ها رو ببینید. سونروف روش اچه رو ببینید. این ماشین داشت ماشین بچه هم ماشین آخری هم بهتره. این چی بود؟ بچه این چی بودش؟ لامبورگینی بچه ها بهم میگن اینو. خب بچه یه مسابقه دیگه هم ببین. بچه بچه میزنیم میره. میزنم بریم. این مرحله بود که بچه بام با اون بیان بریم میمانیم. حالا بچه بریم که چه صدایی داره. بچه صدا رو که دیدید نو صداشو بازشم. صداش که قشنگی هست. نیترو دیگه بریم تو پایگاه. بردیم که بچه بردیم. بیایم بر بچه گرفتیم. درست بگم اگه گرفتیم که نگرفتیم. خب مرحله 4 باید بریم.
اینو بزنیم. چی میگه این بچه ها؟ اینو بزنیم. اوکی میشه. اوکی بچه ما اینا رو بردیم بالاتر. اگه بذار ما بریم مسابقه رو بدیم. ماشالله بازش بازی بریم. بریم تو بازی. بچه یه دونه سوپرا، یه دونه آبی، یه دونه سفیده. این سوپرا نیست ببخشید. بچه نفر 8 شدیم از 8. بکنید بچه این هست نه کلمان دقا بگید 8. رفتیم نفر 6 به این آموزم بریدیم بچه. حالا فهمیدیم چرا داشتم قدرت از همون میگرد. نفر 6 چهارم، پنجم، چهارم، سوم. نفر اولم زدیم جلو. نفر اولیم بچه ها. بچه ها گذارم میدم فقط من برم جلو. فقط دارم گوز میدم برم جلو سمت قهرمانیم. بچه ها جهره با من نمیرسه وسط جاده. رفتیم جلو. برنده مسابقه بیام برو بچه. یه مسابقه دیگه هم بدیم بیام برو میشه برمون. خب رفتیم بعدی. تیم بچه ها خیلی بده. خب بریم بچه. من تو این میرم یه ویدیو جدا هم دارم میذارم که یه حالت دیگه شون میرم. آها بچه اگه میخواید اون یکی من ویدیو رو بذارم کامنت من فقط میذارم لایکاتون بفهمم. و این ویدیو لایک کنید که اونو برم بذارم. بچه این کیفیت برای گوشی خیلی خوبه. این بچه چی بود؟ بچه اقا میدونم باید گاز بدم. نفر سومم بغل شدم با دوم. میره باش فشنگی دارم میرم کنار. این انتخاب کن. این میزنیم و بکشیم و بگیر بریم رو هوا. و برنده نفر اول بسم الله. 5 بیام برو گرفتیم بچه. خب بیام برو گرفتیم. خب بچه من ببخشید یه چند روزی از ویدیو با تصویر نمیگیرم. دقیقا من فردا دارم یه ویدیو میگیرم باید با تصویر باشه. اگر این ویدیو خوشت اومد وسط ویدیو آخر ویدیو نگاه کنید. لایک و سابتون نپره. اون زنگوله بغل هم بزنید که هر وقت ویدیو گذاشتم سریع یوتیوب بدون بگه که بیاد ببینید ویدیو بچه پسر داری میگه انگوش برو بزرگش رو اینجور تکون میده. یوتیوب اینجوری کن. بعد بچه اگه این ویدیو خوش اومد لایک یادتون نره. و بچه کلن اگر این ویدیو بالای
بالای 100 تا لایک بخوره یا 50 تا. مثلا بچه من میلیون یا 1000 نمیگم، چون اول کنم 100 یا 50 تا 100 یا 50 تا لایک بخوره، من میرم یه ویدیو میگیرم که همونی که بچه بهتون گفتم اینو میام این بچه بی ام وی باز شد درمون. من میرم بچه بی ام وی نشون کنم، بازرسی بی ام وی، بازرسی ببینیم بدنش دورنگه یا نه، گرگیر خورده یا نه. بچه های 3 ماشین رو بهمون داد، میتونه بریم بازی کنیم بگیریم. این بچه ها چقدر سخته این داداش. بچه ها ببخشید من خداحافظی کردم، ولی داداش ما اشتباهی مثل این که رفت داد این اگه گذاشت بریم ماشین خودمون رو ببین. ماشین بچه اینه بچه این دوتا که هستن چرا رفتم من اون مسابقه مهم نیست بچه اون خداحافظی نظر این مسابقه رو میدیم دیگه، چیکار کنیم؟ خداحافظی کردیم دیگه، چیکارش کنیم؟ ماشینه خداحافظی کردیم پادرم نمیخوام بزنم زیرو. آها بچه صاروف این همیشه برداشت سقفش ما اینو صاروف میریم از بقلش میریم بقل با هوا با جلو کپی میزنیم میتاری کنیم یارو یا اینو صاف میدیم. نفر اول کلتوری میزنم من دریا بگرم خود اومدیم بچه هرکسی خودم پیشنهاد کنیم بچه این بازی رو بریزید جدی. الان بچه ما قهرمانیمون از کجا شروع شد؟ ریفتکش رفتیم تو مزاربه. خب بچه ها من برم اون دور حالتی که گفتم صارفش رو میشه برداشت بهتون نشون بدم. من دیگه بابا برداشت بچه ها تازه خداحافظی اصلی. بابا میرم اون کن باشه شما بچه این درجه گوش بچه ها مثلا خفن تر کردنش. ماشین اومدن قشنگ تر کردن. خب بچه ما بریم یکی با کنیم با بی ام وی میدیم بچه ها. با بی ام وی میکنم. خب با یکی بکنیم بچه بریم این یکی حالت یکی این دوتا هم داریم. این بچه اینا ولی ما اینا میریم بنزین هم داریم ندیدم ببینیم. آمد این اینجوریه این یکی حالتش در بیا باشه بذاریم رو این یکی
کجا بود بچه من تصمیم صاروف اینو واکنیم ما صاروفش هست چه جوام شد نمیدونم با این چه جوام میشه این بچه این آها بچه اینجا میره ببین بچه این بازی چیه ببین بچه پسر بریم بپرسه اسم بازی چیه میگم نمیگم بچه روغن ریزی نداره روغن ریزی داره ماشینی که بهمون انداختن ماشین رو بهمون انداختن خب بچه خدافظ ای دوستایی همونطوری که وسط ویدیو گفتم دیگه آخر ویدیو نبودون بعد مسابقه قبل مسابقه گفتم لایک و ساب و اینا یادتون نره و گفتم 50 یا 100 تا لایک بخوره من یا همون 20 تا بخوره بستم میرم ویدیو با این حالت هم میگیرم حالت بغلیه بعد دیگه میریم ماشینای دیگه هم با میکنیم من این ویدیو رو تا آخرین ماشین میگیرم ببخشید بچه من ویدیو فیفا نمیذارم خداحافظ امیدوارم که روز خوبی رو فردا داشته باشید